خب همونطوری که تو جلسه قبلی دیدیم ما تونستیم یک صفحه رو داینامیک کنیم. حالا طریقه ارتباط صفحات ASP.NET با پایگاه داده رو توضیح میدیم. خب من یه جدول دارم به نام تیبل 1 در دیتابیس تست. این یه جدول کاملا آزمایشیه که یه سری دیتای پیش‌فرض من درش قرار دادم و قصد دارم همین دیتا رو در صفحه وب خودم نمایش بدم. خب من اینجا کد قبلی رو پاک میکنم. برای ارتباط با دیتابیس ما باید چند تا گام اول بریم. اول برقراری کانکشن با دیتابیس، دوم ارسال دستورات برای دیتابیس و سوم دریافت جواب دیتابیس. تو بخش کد بیهایند من شروع میکنم. اینجا می‌نویسم در بخش پیج لود SQL کامند. ببینید SQL کامند به صورت پیش‌فرض شما کافیه روی اون با موس کلیک کنید، اسمارت تایی که میاد using system.data.sql رو استفاده کنید. خب. و SQL connection ببینید ما از SQL connection برای برقراری ارتباط با دیتابیس و از SQL کامند برای ارسال دستورات به دیتابیس و دریافت جوابها استفاده میکنیم. طریق کار کردن به این صورتی که من شروع میکنم به تعریف کردن یک SQL connection. اسمش میذارم CNN مساوی با new SQL connection و من یک اینستنس از کلاس SQL connection رو میگیرم. این متغیر من به نام CNN نیاز داره به یه پراپرتی به نام connection string. connection string در واقع رشته‌ایه که در ارتباط شما رو پایگاه داده برقرار میکنه. من این رشته ارتباطی با پایگاه داده رو چطوری میتونم به دست بیارم؟ سایت این روشش برای کسایی که تازه شروع میکنن به کار کردن اینه که از بخش SQL، از بخش سرور اکسپلورر، بخش دیتا کانکشن راست کلیک و اد نیو کانکشن میزنم. من توی این بخش SQL سرور انتخاب میکنم، کانتینیو. سرور نیم به صورت پیش‌فرض برای لوکال پرانتز لوکاله. نحوه اتنتیکیت کردن با SQL رو من قرار میدم use SQL server authentication. حالا یوزرنیم رو وارد میکنم و بعد از اون پسوردم رو از بخش دیتابیس انتخاب میکنم. دیتابیس هم رو به نام تست کانکشن رو میزنم و پیام کانکشن ساکسید رو دریافت میکنم. اوکی و من اوکی رو انتخاب میکنم. مجددا به سرور اکسپلورر بخش دیتا کانکشن میام و میبینم دیتابیس من اد شد به لیست کانکشن ها. حالا برای گرفتن کانکشن استرینگ کافیه روی این گزینه راست کلیک پراپرتیز و بخش کانکشن استرینگ رو کپی کنم. حالا متن رو از اونجا پیست میکنم توی بخش تو پراپرتی کانکشن استرینگ. ببینید دیتا سورس در واقع سرور شما رو میگه که لوکال اینیشیال کاتالوگ اسم دیتابیستون، یوزر نیمتون SA و پسوردتون هر اون چی که پسورد قرار دادیم برای یوزر SA SQL سرورتون که در کامپیوتر من ایران DNN هست. بسیار خوب. پس من فعلا یک اینستنس از کلاس SQL کانکشن رو گرفتم و در متغیر CNN قرار دادم. گام بعدی من اینه که برقرار کنم ارتباطم رو با پایگاه داده به این شکل که cnn.open، یعنی یک کانکشن رو باز میکنم به دیتابیس. همیشه یادتون باشه که باید cnn.close رو در انتهای کار فراخوانی کنید تا کانکشنتون بسته شه و پرفورمنس کارهاتون حفظ شه. در غیر این صورت بعد از یک مدت شما تعداد زیادی کانکشن به اسکیول دارین که باز موندن و این باعث کند شدن برنامه‌تون میشه. بین
کانکشن اوپن و کانکشن کلوز من دستوراتم رو اجرا میکنم. طریقه ارسال دستورات برای SQL سرور به این شکلی که SQL کامند اسم متغیرم و CMD میذارم و یه اینستنس میگیرم.